آخ جون حالا یه دونش هم بدم آها. درود به شما مهربانان. خوشحالم که توی یک برنامه دیگه میتونم همراه با شما عزیزان باشم. امروز میخوایم بریم یه دسر خرمایی رو با هم درست کنیم. البته قبل از اون میخوام چند تا نکته مهم رو در مورد سبد خرید با شما در میون بذارم. دوستان عزیزم، اگر خاطرتون باشه در ویدیوهای قبلی ما در مورد اینکه صبحمون رو با چی شروع کنیم، در مورد اینکه چجوری سیستم ایمنی بدنمون رو بالا ببریم تا بتونیم با ویروس کرونا مبارزه کنیم و همچنین در مورد دستور پخت نون صحبت کردیم که البته دوباره لینک اونها رو در پایین این ویدیو برای شما عزیزان قرار میدیم. ولی قبل از اینکه جلوتر بریم و به سراغ دستور پخت غذاهای سالم بریم، به این فکر افتادم که در مورد سبد خرید با شما عزیزان صحبت کنم، چرا که این موضوع اهمیت خیلی خاصی داره که البته دوستای خوبم بازم تکرار میکنم تمام مواردی که در این ویدیو گفته میشه نتایج آخرین پژوهش‌های برجسته ترین پژوهشگران حوزه تغذیه است که لینک اونها رو هم در پایین این ویدیو برای شما عزیزان قرار میدم. چرا سبد خرید ما اهمیت داره؟ عزیزان من، مواد خوراکی که ما انتخاب میکنیم و داخل سبد خریدمون قرار میدیم در واقع تعیین کننده میزان سلامتی ماست. چرا؟ چون خیلی وقتها هستش که ما تو خونه به دلیل کمبود وقت یا به دلایل دیگه فقط میخوایم در یخچال رو باز کنیم و یک ماده خوراکی رو از یخچال برداریم و شاید اینقدر فرصت نداریم که فکر کنیم که چه مواد خوراکی رو انتخاب کنیم یا چه دستور غذایی رو انتخاب کنیم و فقط میخوایم که سریعاً یک ماده خوراکی رو از یخچال برداریم و اینجاست که اون موادی که در سبد خریدمون قبلا قرار داده بودیم بسیار اهمیت پیدا میکنه و اینجاست که مهمه که چشم ما چه چیزهایی رو داخل یخچال میبینه. اول از همه چه موادی نباید اصلا مصرف بشه و چه موادی باید از لیست خرید ما حذف بشه. در برنامه‌های گذشته با شما در مورد 4 سم سفید یعنی نمک، شکر، آرد سفید، برنج سفید گفتگو کردم تا جای ممکن اونها رو از سبد خریدمون کم کنیم. مورد دیگه‌ای که از سبد خرید ما باید حذف بشه چربی حیوانات هستش و خیلی خوبه که این چربی جایگزین بشه با روغن بکر زیتون یا اینکه روغن فندق، روغن گردو، روغن نارگیل، روغن آووکادو یا روغن بادام شیرین و یا روغن بذر کتان که اینها همه روغن‌های سالمی هستند که بعداً در برنامه‌ای بیشتر با شما در مورد روغن‌ها صحبت می‌کنیم. موارد دیگه سس مایونز، غذاهای فرآوری شده و یا کنسروی و همچنین لبنیات و فرآورده‌های گاوی هستند که باز در مورد لبنیات و فرآورده‌های گاوی هم بیشتر با هم صحبت خواهیم کرد. چه چیزهایی باید در سبد خرید ما به ترتیب اولویت قرار بگیره؟ اول از همه سبزیجات عامل اصلی سلامتی ما هستش، به خصوص سبزیجات رنگی مثل هویج، مثل چغندر، مثل اسفناج، مثل براکلی، چرا که سبزیجات نصف بشقاب غذایی ما رو در هر وعده تشکیل میدن و بسیار اهمیت دارن. البته عزیزان، همونطور که توی ویدیوهای قبلی هم در موردش صحبت کردم، ما باید بدن خودمون رو بشناسیم و ممکنه که آلرژی خاصی به سبزیجات خاص داشته باشیم یا پزشک ما رو منع کنه از مصرف بعضی از سبزیجات که باید به این قضیه توجه داشته باشیم. اولویت بعدی ما با پروتئین ها هستش. عزیزان، اگر گیاهخوار هستید میتونید پروتئین خودتون رو از مغزها مثل گردو، فندق، بادام، پسته و یا دانه ها مثل کنجد تامین کنید که اینها منبع عالی برای پروتئین هستند. و اگر گیاهخوار نیستید، پروتئین های حیوانی مثل گوشت بوقلمون، گوشت مرغ که ترجیحاً ارگانیک باشه میتونه منبع خوبی برای پروتئین ما باشه و همچنین
آب استخوان هم حاوی مقدار زیادی پروتئین و کراتینه که بسیار مفیده برای سلامتی پوست، مو و سلامتی بدنمون. اولویت بعدی ما میوه ها هست، به خصوص اونایی که کربوهیدرات و قند کمتری دارن، مثل بری ها، مثل توت فرنگی، مثل شاتوت، و بعد از اون میوه استوایی مثل نارگیل، آناناس، موز، و بعد از اون میوه های مثل مرکبات، پرتقال، نارنگی و میوه های دیگه که میتونن در اولویت بعدی سبد خرید ما باشن. و در آخر هم اولویت ما با کربوهیدرات هستش. کربوهیدرات های مفید مثل سیب زمینی شیرین، مثل برنج باسماتی، و همچنین در کنار همه این موارد دمنوش های گیاهی مختلف رو فراموش نکنید، مثل بابونه، مثل استخودوس، چای سبز، چای سفید که بسیار مفید هستن که هر کدوم کاربرد ویژه خودش رو داره. و در نهایت همونطوری که گفتم، بشقاب سالم بشقابیه که نیمی از اون سبزیجات باشه، 1/4 اون پروتئین و 1/4 کربوهیدرات مفید باشه. و نکته مهم دیگه که میخواستم با شما در میون بذارم، پرهیز از مصرف آب و میوه همراه با غذا هستش. آب رو باید از نیم ساعت قبل از غذا تا 1 ساعت بعد از غذا مصرف نکرد، ولی در بقیه مواقع روز خیلی خوبه که به میزان 8 تا 10 لیوان آب مصرف کنیم. و همچنین میوه هم همینطور. بهترین زمان برای مصرف میوه تا نیم ساعت قبل از غذا هستش، چرا که مصرف میوه با غذا یا بلافاصله بعد از غذا باعث میشه در سیستم هضم ما و در آنزیم‌های معده‌مون اختلال به وجود بیاره. بریم سراغ طرز تهیه شکلات خرماییمون. مواد لازم برای تهیه این شکلات: خرما 400 گرم، گردو 3/4 پیمانه، زعفران به مقدار کم، ارده به میزان لازم و پودر کاکائو. در ابتدا خرماها رو داخل آب جوش قرار میدیم و پوست و هسته اون رو جدا میکنیم. پوست و هسته خرما رو جدا کردیم. ولی در مورد خواص خرما باید بهتون بگم که خرما خواص آنتی اکسیدانی زیادی داره، فیبر داره، یه شیرین کننده طبیعی محسوب میشه، ولی به خصوص در مورد افراد خاصی خرما باید به مقدار کم مصرف بشه. چرا؟ به خاطر اینکه خرما کالری زیادی داره، کربوهیدرات زیادی داره و باعث چاقی میتونه بشه و بر طبق پزشکی کهن ایرانی خرما دارای مزاج گرم هستش که میتونه باعث مشکلات پوستی بشه. در این مرحله گردوهامون رو آسیاب میکنیم تا با خرماهامون مخلوط کنیم. و در این مرحله زعفران هم به مواد قبلیمون اضافه میکنیم و مواد رو با هم مخلوط میکنیم. توی این مرحله ارده رو به مواد قبلیمون اضافه میکنیم و اونقدر ورز میدیم که یک خمیر کرمی به دست بیاد. و در مورد خواص کنجد باید بگم که کنجد دارای ویتامین B خیلی زیاد هستش، پروتئین داره، فیبر زیادی داره، خاصیت آنتی اکسیدانی و ضد تورم زیادی داره و برای سیستم ایمنی و استخوان‌های ما خیلی مفید هستش. مایه خمیری ما آماده است. حالا نوبت به این میرسه که اینا رو به شکل گلوله های کوچیک در بیاریم.
در این مرحله گلوله‌های خرماییمون رو داخل پودر کاکائو و پودر نارگیل میغلطونیم. البته عزیزان شما میتونین از پودر پسته یا هر چیز دیگه‌ای که دوست دارین، پودر قهوه میتونین استفاده کنین. دوستای مهربون، شکلات‌های خرمایی سالم و خوشمزه ما آماده است. بفرمایید. دوستای عزیز، امیدوارم که از برنامه ما بهره مند شده باشید. اگر دوست داشتید لطفاً دکمه لایک، سابسکرایب رو فراموش نکنید و این ویدیوها رو با دیگران به اشتراک بذارید. تا برنامه دیگه، خدا نگهدار.